محسن فراهانی از همدان محسن فراهانی از همدان دو برنده قرار قبلی مواجهه بفرمایید. زهرا آبادی زهرا آبادی از ناحیه سامان مراکز مشاهده موسیقی مواجهه بفرمایید. سمیه ریدان سمیه دیدان از بامدان مراکز مشاهده واحد موسیقی مواجهه بفرمایید. مرتضی بابوی‌فر مرتضی بابوی‌فر از سرانش موسیقی مواجهه بفرمایید. صدیقه سورانی صدیقه سورانی از ایران مراکز مشاهده موسیقی از موسیقی مواجهه بفرمایید. Haji